شما میتونید ورزشکار حرفه‌ای باشین ولی در یک لحظه قلبتون بایسته و تا مرگ فاصله‌ای نداشته باشین. امروز میخوام با حسین خسروی راجع به یکی از تلخ‌ترین اتفاقات تاریخ رقابت‌های جام ملت‌های اروپا صحبت کنیم. فقط قبل اینکه بریم سراغ آیتم یادتون نره که کانال تفسیر پلاس رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما باخبر باشید. فوتبال ورزش جذابی و نمیشه از دیدنش سیر شد. گاهی اوقات اما اتفاقهای ناخوشایند و دلخراشی توش میفته که فکر کردن به توپ و چمن میتونه آدم رو دلزده کنه. یکی از این اتفاقات خطاهای خشن و درگیری‌های آزاردهنده‌ای هستن که دیدن اونا از طرف کسایی که الگوی ورزشی بیننده‌ها هستن میتونن ناامید کننده باشن. یه نمونهش ضربه سر زیدان به مارکو ماتراتزی. غیر از این اما برخی صحنه‌های دلخراش دیگه به شکل ناخواسته رخ میدن، مثل اشتباه مارسلو توی کنترل توپ که پای بازیکن حریف رو شکست و خودش هم با گریه بیرون رفت. اما فوتبال بیرحمه و نشون داده که میتونه اتفاقهای بدتر از این هم بیفته که خارج از تصور بیننده‌ها درباره این مسابقه ورزشی هستن. یورو 2020 با اتفاقی شروع شد که دنیای ورزش رو توی شوک فرو برد. امروز می‌خوام راجع به اون اتفاق برای تیم ملی دانمارک صحبت کنیم. حسین راجع به کدوم بازیکن، کدوم صحنه و کدوم بازی قرار صحبت کنیم؟ یورو 2020 بازی دانمارک فنلاند، یه اتفاق تلخی افتاد. این صحنه رو ببینید. این کریستیان اریکسن در جریان بازی با فنلاند یهو به حالت بیهوشی غرش کرد روی زمین افتاد. صحنه تلخیه خیلی، شما خودتون رو بزنید جای هواداره تیم ملی دانمارک. حالا ما شاید نتونیم حس اینا رو درک کنیم، اما همبازیاش میبینید که چه اشکی میریزن. خیلی همه رو شوکه کرد این صحنه، اما تیزهوشی کاپیتانشون که سری خودش رو رسوند بالا سرش رو نذاشت حالا فکش میگن مثلا قفل کن و کار اولیه انجام داد تا تیم پزشکی وارد زمین شدن. کریستیان اریکسن دچار یه ایست قلبی خفیف شد، برای چند لحظه بیهوش بود و حالا با کارهایی که پزشکا بالا سرش کردن و کارهای اولیه انجام دادن موقتا به هوش اومد. حتی همسرش هم اومد کنار زمین. آره، یعنی خیلی اوضاع وخیم بود. چیزی که تو تصاویر به نظر میرسید این که واقعا دیگه تموم کرده باشه به این حالت. چون من حالا خودم بازی رو داشتم نگاه می‌کردم، یادم که اصلا داشتن به شوک میدادن، یعنی بعد دوربینم داشت نشون میداد که خیلی هم انتقاد شد بهش که چرا این تصاویر داره پخش میشه. بعد چند دقیقه این چیزا رو آوردن، بنر رو آوردن جلوش گرفتن و کریستیان اریکسن رو بردن بیمارستان. بازی هم از سر گرفته شد، فنلاند این بازی رو برد. اما بلژیک این اتفاق دانمارک این اتفاق تاثیر مثبتی برای تیم ملی دانمارک داشت. فکر می‌کنم تحت تاثیر این شوکی که قرار گرفتن بازی بعدیشون جلوی بلژیک بود، یه نمایش خیلی خوب ارائه دادن. حتی اول بازی لباسش رو آوردن توی زمین پهن کردن، یا اینکه در حین بازی رو متوقف کردن، به احترامش تشویقش کردن که حالا یه انگیزه بگیره، روحیه بگیره برای زودتر برگشتن و مبارزه کردن با این اوضاع. اما دانمارکی‌ها تونستن از گروهشون بعد از بلژیک صعود کنن. تو مرحله بعدی ولز شگفتی‌ساز رو 4-0 شکست دادن. همینطوری مراحل بعدی رو اومدن بالا تا نیمه نهایی هم اومدن، اما دیگه در نهایت با گلی که توی وقت اضافه هری کین بهشون زد جلوی انگلیس حذف شدن و نتونستن به فینال برسن. یه شوک مثبت بود برای فوتبال دانمارک، اما اتفاقی که فوتبال خود اریکسن رو کاملا متحول کرد. بازیکن اینتر بود، باید بعد از این اتفاق باتری میذاشت توی قلبش تا بتونه بازی کنه، اما قوانین سری آ اجازه رو نمیده که بازیکن یعنی مسیر فوتبالیش کلا مجبور شد از سری آ بره به برنتفورد توی انگلیس. بعد حالا از برنتفورد اومد منچستر، تا الان تو منچستر بازی میکنه. اتفاق تلخی براش نیفتاد. ما قبلا نمونه‌های تلخش رو دیده بودیم. مارک ویویان فوه بازیکن کامرونی که توی جام کنفدراسیونا وسط زمین از دنیا رفت، یا اینکه فهر بازیکن بنفیکا، پورتا بازیکن سویا بودش. این اتفاقا زیاد همین توی فوتبال خودمون. هادی نوروزی یه همچین اتفاقی مشابه این اتفاق براش افتاد، حالا توی خونه بود اما ایست قلبی دلیل فوتش بود. اتفاق تلخیه، امیدواریم که هیچ وقت شاید این اتفاقات نباشیم، اما این حادثه‌ای که برای اریکسن اتفاق افتاد توی یورو 2020 شده که از
لحظات موندگار تاریخ جام ملت‌های اروپا. مرسی حسین جان. به پایان یکی از دراماتیک ترین برنامه‌های یورو رسیدیم. یه ذره اتفاقای امروز که صحبت کردیم راجبش تلخ بود. مرسی که با ما همراه بودین. یادتون نره که کانال تفسیر پلاس رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که سایر ویدیوهایی که تیم طرفداری میسازه رو هم ببینید. تا دیداری دوباره، خدا نگهدار.